الگوی کشی شلوار به روش مولر. سلام، شنوس هستم. تو این قسمت در خدمتتونم با الگوی کشی شلوار. این قسمت جلوی شلوار رو آموزش میدیم و تو سری بعد قسمت پشتشو. سری قبل آموزش اندازه‌گیری رو گذاشتم. این اندازه رو امیدوارم آماده کرده باشین. حالا با استفاده از این اندازه ها الگوی جلوی شلوار رو میکشیم. بریم که با هم دیگه اینو بکشیم. الگوی کشی شلوار رو با این اندازه ها شروع میکنیم. دور کمر رو میخوایم دور کمر همون جایی که بند بسته شده، دور تا دور اون بندی رو که دور کمر بسته شده، دور باسن برجسته ترین جای باسن اندازه میگیریم. دور زانو که حالا دل بخواهه میتونه از روی شلوار قبلیتون هم اندازه بگیرین. دمپا هم دل بخواهه، ولی طرز اندازه گیری هاشون رو گفتم. این 4 تا اندازه 1/2 و 1/4 هم ما حساب میکنیم و اینجا مینویسیم. ارتفاع زانو رو میخوایم که از همون بعد کمر تا وسط کشککه. بلندی فاق رو میخوایم که همینجور که گفتم از بند کمر تا نشیمنگاهه. میتونینم از 1/4 باسن استفاده کنین، حالا اگر که نتونستین اون اندازه رو بگیرین. قد شلوارم که تا روی زمین گرفته میشه، تا زیر پاشنه پا. خب ما از گوشه سمت چپ کاغذ شروع میکنیم، یه خط عمود میکشیم. اولین نقطه رو میذاریم نقطه 1. از نقطه 1 1 سانت میایم پایین، میذاریم نقطه 2. اینو به خاطر گودی کمر که بعداً میکشیم، حالا این 1 سانت رو برای این علامت میذاریم. حالا تمام اندازه‌های دیگه‌مون رو از نقطه 2 اندازه میزنیم. از نقطه 2 حالا به اندازه بلندی فاق میایم پایین، میشه نقطه 3. بلندی فاقمون 25 سانت میایم پایین، میشه نقطه 3. نقطه 3. حالا از نقطه 2 دوباره به اندازه ارتفاع زانو که 52 میایم پایین، میشه نقطه 4. 52 اینجا میایم پایین، میشه نقطه 4. دوباره از نقطه 2 به اندازه قد شلوار میایم پایین، میشه نقطه 5. حالا از نقطه 5 3 تا 4 سانت میایم بالا، میشه نقطه 6. اینو برای این علامت میزنیم. اون اندازه‌ای که ما یادتون باشه گرفته بودیم تا زیر پاشنه پا بود، یعنی تا روی زمین بود. 3 تا 4 سانت میایم بالا، به اندازه‌ای میشه که شلوارتون تا روی قوزک پاه، یعنی به اندازه یه شلوار کلاسیک. حالا شما اگر خواسته باشین که شلوار پایینش دمپاش تنگ تره، میتونین اونو تا بالای قوزک پا بگیرین. اونو میتونین 5 تا 6 سانت بیاین بالا، ولی الان ما به حالت معمولی نرمالش 3 تا 4 سانت میایم بالا. این هم میشه نقطه 6. حالا از نقطه 3 به اندازه 1/10 نصف باسن به اضافه 3 سانت. الان اینجا باسن نصفش 50، 1/10 5 به اضافه 3 سانت. از اینجا 8 سانت میایم بالا و نقطه 7 میذاریم. اینجا 8 سانت رو میایم بالا و میذاریم نقطه 7. حالا این عددا رو به سمت راست گونیا میکنیم. 5 که هیچی، اون پایین بود. 6 4 3 7 2 و یکم یک کوچیک گونیا میکنیم. حالا اینا رو من الان گونیا میکنم. خب حالا از نقطه 7 به اندازه 1/4 دور باسن منهای 1 سانت به سمت راست میایم، میشه نقطه 8. الان اینجا دور باسن 1/4 25 منهای 1 24. از نقطه 7 24 سانت به سمت راست میایم، میشه نقطه 8. این نقطه 8 ما. از نقطه 8 به اندازه 1/10 نصف باسن به اضافه نیم تا 1 سانت. نصف باسن 50، 1/10 5 به اضافه نیم تا 1 سانت.
حالا 5.5 یا 6، حتی میتونید 6.5 هم در نظر بگیرین. هر چقدر که اینو بیشتر کنین گشادی رون، آزادی رون بیشتر میشه، چون اینجا که اندازه اون مقدار باسن بود، این مقداری که ما بهش میدیم بعداً برای کشیدن فا بالا استفاده میشه و گشادی رون اینجا حساب میشه. حالا 8 ما اینجا به اندازه 6 سانت میایم اینور. این شد نقطه 9. فاصله بین 7 تا 9 رو نصف میکنیم میشه نقطه 10. الان من اینجا رو نصف میکنم. این نقطه 10. حالا اینا رو به سمت بالا و پایین گونیا میکنیم. نقطه 8 رو و نقطه 10 و نقطه 10 رو تا پایین. نقطه 8 هم به این خط 2 بخوره هم به نقطه خط 3. خب این 10 تا پایین، 8 تا این خط. خب حالا شماره گذاری میکنیم. این نقطه 10 بود، نقطه بالا میشه نقطه 11. این نقطه پایین میشه نقطه 12. این نقطه دوباره میشه نقطه 13 و این نقطه وسط که وسط زانوه نقطه M میذاریم. حالا اینا رو که گذاشتیم، علامت هایی که میخوایم بزنیم، اندازه دمپ ها رو سوا کنیم و اندازه دور زانو رو. از دو طرف نقطه 12 اندازه 1/4 دمپ ها منهای 1 سانت سوا میکنیم و نقطه ام هم 1/4 دور زانو منهای 1. یعنی الان اینجا 1/4 زانو 11 منهای 1 10 سانتی این ور علامت میزنیم و 10 سانتی این ور. دمپ ها هم همینطور 10 منهای 1 9 سانتی این ور میزنیم و 9 سانتی این ور. اینا رو علامت میزنیم و به هم وصل میکنیم. خب حالا میذاریم 14 15 16 و 17. حالا میخوایم این خطا رو به هم دیگه وصل کنیم. وقتی که میخوایم وصل کنیم بهتره که یه کوچیک این اول گونیایی بشه به سمت بالا، بعد به این وصل بشه. به خاطر اینکه پایین شلواری که ما میخوایم تو بذاریم اگر اینطوری کج آمده باشه سخت میشه. حدوداً 4 سانتشو 4 5 سانتشو گونیا میکنیم و به این خط وصل میکنیم. خب حالا نقطه 14 رو به نقطه 7 با یه خط صاف وصل میکنیم. به این شکل. نقطه 15 رو به 9 وصل میکنیم. تقاطع این نقطه میشه نقطه 18. از نقطه 13 نیم سانت به سمت داخل میریم. از نقطه 8 این وسط نیم سانت به سمت بیرون الگو میایم. حالا با یه رنگ دیگه میزنم. این میشه نقطه 13. اینو میذاریم 13 آ، اینم میذاریم 8 آ. 13 آ و 8 آ. این نقطه قرمزه. حالا اینو با یه خط صاف به این وصل میکنیم. اگر کسی شکم برجسته داشت میتونین این 13 رو که ما نیم سانت رفتیم بیرون، اینو بیرون نرید، اینو همینطور به این وصل کنیم به خاطر اینکه این دیگه بیش از این کج نشه. خب این دوتا رو با یه خط صاف به هم وصل میکنیم و به اینجا باید هلال کنیم. طوری باید هلال کنیم خیلی هم گود نشه به سمت داخل. یه هلال حالا الان اینجا من با پیستوله میکشم، با دستم میتونین بکشین. ببینیم به این حالت. اینو یه هلال این شکلی میکنیم و به این وصل میکنیم. بهتر یکم به سمت داخل بریم. این
فاق جلو میشه. حالا این نقطه 13A دیگه نقطه‌ایه که نقطه اصلی شلوار ما از اینجا میشه دیگه، این خط قرمز. از اینجا به اندازه 1/4 کمر به اضافه 2 سانت که پنس میخوایم بگیریم به این سمت میایم، به سمت داخل الگو، به سمت نقطه 2 میریم، نقطه 19 میشه. الان اینجا 1/4 کمرمون 20 به اضافه 2 سانت 22 سانت، اینجا 22 سانت میایم داخل از نقطه 13A میشه اینجا. این میشه نقطه 19. نقطه 19 رو 1 سانت میبرین بالا، روی اون خط میاد، رو خط بالا. حالا اینجا باید به 7 وصل بشه و هلال بشه به این حالت. حالا هم با دست میتونین اینو هلال کنین، هم با یه جایی که یه قسمت بیستوله که خیلی هلال نداشته باشه به این حالت. از نقطه 19A اینو میکشین، از اینجا میکشین اینو تا نقطه 7 اینجا. اینم به این نقطه رم به نقطه 19A رم به 13 وصل میکنیم که یه مقدار روی این خط بخوابه. حالا میخوایم پنس رو بکشیم. از اینجا این فاصله رو میتونین این فاصله رو نصف کنین، این وسط پنس رو بکشین. الان من این فاصله رو اگر نصف کنم اینجا یه پنسی به بلندی 8 تا 10 سانت. وقتی میخوایم بکشین به این خط گونیا کنین که این پنستون درست قرار بگیره، به خط بالا، به خط اصلی کمر گونیا میکنین 8 تا 10 سانت و اینو یه پنس 2 سانتی اینجا میکشین، 1 سانت این و 1 سانت هم این ور. بهترم هست که فاصله 18 تا 15 رم یه مقدار هلال کنیم. این خط درز داخل پاست، یه مقدار خیلی کمی اینم هلال کنیم به این حالت. الان این خط، حالا من قرمزش میکنم، میشه الگوی اصلی شلوار ما. خب این خطوط قرمز میشه الگوی شلوار ما. حالا اگر که ما خواسته باشیم نقاب برای زیپ هم بذاریم، یعنی نقاب سر خود باشه، از این نقطه 13 این نقطه قرمز 3.5 سانت میایم بیرون، به سمت بیرون علامت میزنیم. این پایینم به اندازه 18 تا 20 سانت به اندازه بلندی زیپمون میایم پایین. از اینجا هم 3.5 سانت علامت میزنیم روی همین خط و اینو با یه خط صاف به هم وصل میکنیم. اینم به اینجا وصل میکنیم. اگر که اینجا ما 1 سانت بیایم بالا خیلی بهتر میشه. از این خط 1 سانت بیایم بالا و به اینجا وصل کنیم که موقعی که این تا میخوره کوتاه نشه. 1 سانت از این میایم بالا و اینم به خط کمر وصل میکنیم. این میشه نقاب زیپمون. کلن این الگوی خطوط قرمز الگوی جلو شلواره. حالا از روی همین الگوی پشت شلوار رو توی جلسه بعد میکشیم. خب قسمت جلو شلوار ما کشیدیم، آموزشمون تموم شد. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنین، ما رو به دوستاتون معرفی کنین، اینو تمرین کنین تا سری بعد از روی همین ما الگوی پشت رو بکشیم. ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه